درود رفقا، برگشتیم با یه ویدیو دیگه از بازی وستلند سروایول. بالاخره آپدیت 11 اومد و کلی چیز تغییر کرده. سیستم اسکیلا کامل عوض شده. بتل پس اسمش شده ترکس. ماهیگیری به بازی اضافه شده و جشن زمستونی هم اضافه شده. خب بریم داخل ویدیو ببینیم دقیقا چه بلایی سر بازی آوردن، با هم بررسیش کنیم. اما قبلش اگه همیشه ویدیوهای منو دنبال میکنی لایک یادت نره و کلیپ رو هم برای دوستای وستلند بازت بفرست. خب دوستان، همونجور که میبینید یک کتابچه این گوشه اومده اضافه شده توی این آپدیت و دیگه این استدهای قبلی دیگه به کارتون نمیاد برای ارتقا دادن. وقتی لول آپ میشید باید برید داخل اینجا و این قسمت 3 درخت مختلف هست برای ارتقا دادن. اولیش اسمش هد هانتر تریه که مربوط میشه به درگیری های شما، قدرت شمشیرتون، مخفی کاری رفتنتون و از این قبیل مسائل. دمیجی که میدید، دمیج کدوم سلاح بالاتر بره و تمام این ارتقا رو اینجا میتونید انجام بدید. قسمت بعدی قسمت کرافتمن تریه. توی این قسمت بیشتر توی جمع کردن و لوت کردن منابع میتونه بهتون کمک بکنه و شخصی سازی بکنه. برای مثال الان این یعنی این که با یک ضربه شما 10% شانس اینو دارید که سنگ معدن لوت بکنید. حالا میتونید اینو به جای این مثلا درخت رو بذارید، با یک ضربه احتمال داشته باشه لوت میشه. ببینید یه مقدار براتون شخصی سازی رو اضافه کرده توی بازی. یا مثلا با تریدرها شما میتونید اینجا بگیرید که بتونید باشون مبادلات انجام بدید. من خودم نگرفتم اینو، من اومدم سرعت جمع آوری متریالا رو گرفتم و در کل این شاخه مربوط میشه به لوت کردن، ساختن متریال ها، کرافت کردن ها و از این قبیل کارا. توی قسمت بعدی ورنگلر تریه که توی این قسمت برمیگرده به کارهایی که شما قبلا میکردید. به اصطلاح روحیه میگرفتید، اسپریت میگرفتید، ولی الان دیگه به جای اسپریت اینجا براتون یه شاخه خیلی زیادی گذاشته که از مهارت‌های مختلف که حتی توماهاتون هم میتونید اینجا بگیرید. شما هر باری که لول آپ بشید و رده بعدی بازی رو باز کنید، توماهای اون رده رو میگیرید. دیگه نیازی نیست سیستم قدیمی رو داشته باشید که برید اونجا وایسید بسازید. خیلی ساده دیگه اینجا توماها رو میگیرید و کار براتون ساده میشه. از این بابت اون دوستانی فقط ضرر میکنن که قبلا کل توماها رو گرفته بودن با سختی، الان اونا احتمالا متضرر میشن. و از طرف دیگه مسائلی که مربوط میشه به ارواح و کلا روح ها توی بازی که دمیج بیشتری بهشون بدید، قدرتتون نسبت به اونا زیادتر بشه، دفاعتون نسبت بهشون قوی تر بشه، توی این قسمت قرار داده شده. یه چیزی به اسم پیدا کردن جعبه حالا پیدا شده. اینا رو قشنگ مفصل براتون توضیح میدم که چه چیزایی اضافه شده، قدرت حیوانات خونگیتون چه جوری میتونه بره بالا، چه جوری میتونید روحیتون رو اینجا ببرید بالا و از این داستان. خب عرضم به خدمتتون که بیایم از اولی شروع بکنیم. هد هانتر تری. ببینید این قسمت زده 310 تا. عکس این کتابرم کشیده، اسکیل بوک بهش میگیم، کتاب مهارت. خب ببینید کتاب مهارت، شما بر اساس این کتاب مهارته که میتونید اینجا ابیلیتی های جدید یا اسکیل های جدید رو ارتقا بدید و باز بکنید. برای مثال الان من چه مقدار برای باز کردن مهارت نیاز دارم؟ بزنم روش، زده 650. یعنی شما 650 تا از این کتاب‌های قرمز رنگ عکس تفنگ روشه رو نیاز دارید که بتونید این شاخه رو تکمیل بکنید. اگر بخواید شاخه‌های دیگر رو تکمیل بکنید، مثلا شاخه کرافتمن، ببینید 310 تا از این کتاب سبز رنگ نیاز دارم الان در حال حاضر که شما نیاز دارید برای ارتقا. مثلا من اینجا 725 تا نیاز دارم. هر ارتقایی که انجام بدید این 725 تا بیشتر میشه، 25 تا اضافه میشه. برای مثال اگر من اینو 725 تا ارتقا بدم، بعدیش میشه 750 تا. همینجور اضافه تر میشه.
پس شمایی که لول پایینی احتمالا روی 120 برات بخوای ارتقا بدید، روی 200، روی این عددهای پایینه و هر چی ارتقا میدی این لیمیتش میاد بالاتر، یعنی بیشتر کتاب نیاز داری واسه ارتقای بیشتر. حالا سوال پیش میاد که چجوری میتونیم اینا رو تهیه بکنیم و چیکار باید بکنیم. ببینید زده اینجا go to track. وقتی go to track رو بزنید وارد بتل پس بازی میشید، یعنی شما یک بتل پسی دارید به اسم ترکس که این بتل پس هر 14 روز ریست میشه و همیشگی و دائم هست داخل بازی و میتونید برید جوایزشو بگیرید. ببین ماموریتشو اینجا بهتون میگه، مثلا میگه استیج 3 توی امروز باید این کار رو انجام بدید. اگر VIP پریمیوم داشته باشید، مثل VIP سوپر VIP داشته باشید، میتونید 2 تا از ماموریت‌ها رو 2 روزشو ببینید، روز جلوترش هم ببینید. ماموریتی که انجام میدید اینا هی براتون باز میشه و میتونید بزنید بگیرید این کتابچه ها رو. ببینید هر شاخه‌ای مثل شاخه هد هانتر واسه خودش ماموریت‌های جدای خودش رو داره. شاخه کرافتمن جداه و همینطور رنگلر. حالا چجوری میتونید اینا رو به دست بیارید؟ ماموریت‌ها رو میرید، یه سری ماموریت‌های کلی هم داره که توی 14 روز باید تموم بکنید. این تایم این بالا هم زده که چه مدتی نیاز داره که تموم بشه و ماموریتایی که رفتی اینجا تیک میخوره و میتونید بگیرید. حالا اومده چیکار کرده بازی؟ یه مقدار پی تو وینش کرده، یعنی میگه اگر بیاید پرمیومش رو تهیه بکنید، الیتش رو تهیه بکنید، میتونید کتاب‌های بیشتری بگیرید، جوایز بیشتری بگیرید و سریعتر لول اپ بکنید. یه مقدار بازی رو سخت‌تر میکنه برای کسایی که میخوان فری تو پلی بازی کنن. و اینجا ببینید بتل پس های خود بازی هم میاد، فصلی، بتل پس های فصلی به اسم ترکس میاد از این به بعد که جوایزش اینجا میتونید بگیرید. کارهایی هم که بعد در روز انجام بدید و اینجا زده، کارهایی بعد انجام بدید امتیاز بگیرید و جوایزش رو بگیرید. برای اینکه بخواید لباسای بهتر بگیرید و آیتمای بهتر بگیرید هم باید الیت تهیه کنید، پرمیوم تهیه کنید. اینا رو باید بررسی بکنید، ببینید به دردتون میخوره این جوایز، میتونید تهیه بکنید. خب حالا یه نکته پیش میاد. ما این چیزا رو گرفتیم و به این نتیجه رسیدیم که اشتباه گرفتیم، یعنی میخوایم تغییرش بدیم. توی این مسئله باید چی کار بکنیم؟ ببینید یک سری از ابیلیتی ها هست که شما نمیتونید تغییرش بدید. وقتی یک بار بگیریدش، یک بار اون ابیلیتی رو بگیرید دیگه نمیتونید تغییرش بدید. برای مثال ببینید این ابیلیتی به صورت 6 سلعیه. ببینید این ابیلیتی زده پرمننت اسکیل، یعنی اگر بگیرید دیگه تمومه. این ابیلیتی اگه بگیرید دیگه نمیتونید تغییرش بدید و آیتماشو باز پس بگیرید. حالا باز پس بگیرید یعنی چی؟ یعنی اگه شما ریست رو بزنید بهتون چند ثانیه وقت میده اینجا. وقتی ریست بکنید 7875 به اضافه 2020 تا سکه از این کتاب و سکه بهتون بر میگردونه که بتونید دوباره از اول ابیلیتیاتون رو بدید، دوباره اسکیلاتون رو از اول بدید. حالا یه نکته پیش میاد، این 6 سلعیا که توی این قسمت ها زیادم هست، حالا من جلوتر نشونتون میدم. مثلا اینجا دیگه 6 سلی نداره، مثلا توی کرافتمن بیشتر هست. اینجا مثلا ببینید زین اسبتون این 6 سلیا اگر اینا رو بگیرید دیگه وقتی میخواید ریست بکنید دیگه اینا میمونه، ماندگاره دیگه، بهتون سکه‌تون رو پس نمیده بابتش و بهتون امتیاز دفترچه و کتابچه‌ش هم نمیده، بر نمیگرده. پس حواستون رو خیلی جمع بکنید. اگر خواستید ریست بکنید اینا میمونه و به مشکل ممکنه بخورید. یه دفعه میبینید که چه اتفاقی افتاد، نتونستم مثلا دوباره ارتقامو بدم تا مثلا رده 120 یه لول 120 بیارم و کم آوردم انگار. پس اینا رو من بهتون میگم حالا چیکار بکنید که به مشکل بر نخورید. خب ببینید من اول اومدم چیکار کردم. من اول اومدم
این لاین رو گرفتم چون میخواستم دمیج سلاحام بالا بره، هدف بالا بردن دمیج بود. این لاین رو گرفتم. پیشنهاد میکنم اگر لولتون بالاه حتما همین لاین رو با من بیاید جلو. بعد اومدم این لاین بالا رو گرفتم که اینجا 20% فایر آرممو ببره بالا، دمیج اسلحه‌های گرممو ببره بالا. به این هدف اینو گرفتم. اینجا اگر شما لولتون پایینه، مثلا لولتون 35، میتونید لاین وسط رو برید فقط، و لاین بالا هم خیلی میتونه کمک بکنه بهتون برای سلاح گرمتون. لاین پایین برای سلاح سردتون این قسمت میتونه کمک بکنه. پیشنهاد من اینه که اگر لولتون پایینه لاین وسط رو برید که بالانس باشه دمیجتون، چون این دمیج کلی رو اضافه میکنه 10%. لاین بالا برای کسایی که لولشون بالاه، لاین بالا رو برید. بعد دوباره اینجا لاین پایین رو رفتم چون ریولور رو میخوام بالا ببرم، چون دمیج دادن به راهزنو خیلی برام مهمه. میخوام اینو ببرم بالا. میتونید لاین وسط هم برید اگر نزدیک زنتون میخواید قوی بشه، رنجش رو بیشتر کنید و شاتگان داشته باشید، از شاتگان بیشتر استفاده کنید. ولی به من اطمینان کنید اگر لولتون بالای 120 لاین پایین رو انتخاب بکنید که ریولورتون قوی تر بشه، و دوباره لاین پایین رو اینجا انتخاب بکنید. اینجا تیر کمون و تفنگ نزدیک زنتون رو باز دمیجش بالا میره، سرعت اتکتون 20 بالا میره، سرعت اتک خیلی به کارتون میاد. لاین پایین رو بگیرید. اینجا لاین بالا رو من انتخاب کردم چون میخواستم 20% فایر آرم دمیج هم بالا بره. شما میتونید لاین وسط رو بگیرید که دمیجتون 10% بالا بره، ولی کلیه، هم سلاح گرم شامل میشه هم سلاح سرد شامل میشه. من پیشنهادم باز بالاییه به خاطر این 20%. و توی این قسمت پایین رو میگیریم، لاین پایین. چرا؟ چون 50 تا اتک اسپید میده، خیلی زیاده، این خیلی به کارتون میاد. و اینجا ریولورتون هم باز قوی تر میکنید، خیلی کار آمده این لاین، خیلی به کارتون میاد. نکته که باید بهتون بگم، نگهبانایی که میذارید توی اتحادتون ربطی نداره به این ارتقا. یعنی اگر شما نگهبانتون رایفله، نگید من بیام این بالای رایفل رو بگیرم که نگهبانم قوی تر بشه. نه، این همچین اتفاقی نمیافته براش. این فقط برای خود بازی پلیره، استات پلیر رو بالا میبره. پس بیاید این پایینی رو بگیرید، خیلی بهترم هست. دمیجتون 20% دمیج ریولورتون رو میبره بالا. و در نهایت هم این یه دونه رو بگیرید. من خودم پیشنهادم چیه؟ پیشنهادم اینه که اگر بیشتر از این خواستید برید جلو، این آتیشی ها رو نگیرید توی لول 7. به جای این آتیشی ها رو بخواید بگیرید و برید جلوتر اینا رو بگیرید، چون اول بیاید کاراکترتون رو قوی تر کنید. چجوری؟ من اومدم اینجا 2 تا لاینش کردم، یعنی این بالایی رو که گرفته بودم اضافه رو این لاینم گرفتم که باز 10% رو کل اتکم بره، دمیج کلیم بره. شما میتونید دوباره بعد ستای بعدیتون رو مثلا بیاید کجا، میایید دوباره این لاین رو بگیرید که دوباره 10% دیگه روی دمیجتون بره. من پیشنهادم اینجوریه تا بخوام مثلا بیام این آتیشو بگیرم بعد بعدیاشو بگیرم. اگر میخواید رکورد بزنید توی غار ارواح یا توی دره آزمون، منطقیه که این لاین رو بگیرید که این قسمت بتونید 4 نفر رو همزمان توی شاتگانتون دمیج بدید. این خیلی میتونه کمک بکنه توی تستای بیابانی بهتون، خیلی توی تستای بیابانی میتونه کمک بکنه رکورد بزنید. اگر هدفتون رکورد زدن نیست، نمیخواد این قسمت اینو بگیرید. اگر هدفتون اینه که ریسکی بازی کنید، دمیجتون خیلی بالا بره، میتونید لاین پایین رو بگیرید. اینجا به اصطلاح مخروط شاتگانتون بیشتر میشه. زیاد حس نمی‌کنم چیزی باشه که به درد بخوره، ولی واسه این ابیلیتیه یا همین اسکیلی که اینجا داریم گفته چی؟ دمیجتون رو زیاد میکنه 10%. برای هر 10% که هلتتون از زیر 50 کمتر بشه، یعنی اگر 100 تا هلت دارید مثلا، یا 1000 تا هلت دارید یا 5000 تا هلت دارید، نصفش کنید. هر 10% که کمتر بشه 10%
به دمیجتون اضافه میشه. یعنی شما هر چی خونتون کمتر باشه دمیجتون بالاتر میره. یعنی اگه هلتتون 20% هلتتون مونده باشه 30% میاد روی دمیجتون. خب یکم ریسکی میکنه بازیو، ولی واسه کسایی که کمتر هیل میکنن و هلتاشون میاد پایین 30% به دمیجتون اضافه میکنه. پس اینم میتونه موثر باشه اگر ریسکی بازی میکنید. اگر ریسکی بازی نمیکنید و میخواید همیشه هلتتون پر باشه، خیالتون راحت باشه، همین دمیجای اینا رو بیاید دوباره بگیرید، دمیج میلی وپنتون رو بگیرید، اینا رو بگیرید که خیلی مهمه. یا مثلا دمیج شاتگانتون رو بگیرید، یه جوری بگیرید که شاتگانتون رو بگیرید در آینده. به جای اینکه بیاید مثلا این لاین رو پر کنید، میتونید بیاید این لاین رو پر کنید. پیشنهاد من اینه که مثلا تفنگی که حس میکنید هنوز یکم ضعیف‌تره رو قوی کنید. اگه فکر میکنید رایفلتون ضعیفه، رایفل رو بگیرید. بچه تو این آپدیتی که بهتون داده، رایفلتون دیگه دمیج زیادی به کاراکترهای بازی نمیده، به بندیتا نمیده، به دشمنای انسان نمیده، دمیج زیادی به حیوونا میده. خب این خیلی مهمه. برای همینه که من گفتم این تفنگ به اصطلاح هفتی رو بگیرید، حتما ارتقا بدید، چون عمدتاً ما میخوایم آدما رو بزنیم دیگه. عمدتاً میخوایم ماموریتایی که میریم راهزنا زیادن که میخوایم بزنیمشون و برای همین اینو انتخاب کردم. از طرفی هم شمشیرها و نیزه‌های بازی هم تغییر کرده. شمشیرها و نیزه‌ها تقریبا دمیجشون به حیوونا زیاد شده و چاقوها دمیج زیادی به راهزنا میدن. برای همین من این لاین رو نگرفتم، چون حیوونا رو زیاد دمیج نمیدم. خودم به شخصه حیوونا رو زیاد دمیج نمیدم و زیاد به کارم نمیاد فعلا، چون ردم بالاه. فعلا فقط میخوام لوت کنم و ابیلیتی هایی که گرفتم برای زدن راهزنا مناسب. خب پس این هم از این. شما میتونید لاین های دیگر هم بررسی بکنید. مثلا این سرعت مخفی کاریتون وقتی نشستید 20% میره بالا. میتونید بقیه‌اش هم بررسی بکنید، ببینید کدومش به کارتون میاد بگیرید حتما. ولی پیشنهاد من این لاینی بود که بهتون گفتم واسه بالا بردن دمیج. خب دوستان ببینید، بریم یه بررسی بکنیم، ببینیم آپگرید هایی که زدیم، اسکیل هایی که انتخاب کردیم چه تغییراتی ایجاد کرد. ببینید اینجا اسکافیلدمون 1554 تا دمیج میده. خب یه اسلحه رده 5، ولی دمیجی که الان ما میدیم 3821، یعنی 1554 رو تبدیل کردیم به 3821. حالا اینجا ببینیم چه تغییری کرده. ببینیم اسلحه همون که 1486 تاست. از اسکیلا 255 تا اضافه تر گرفتیم. بونس دوباره اضافه تر 10%، یه 10% اضافه گرفتیم. رنج وپن همون 40% اضافه شده، شامل این تفنگ میشه. و ریولور بونس هم 40%. یعنی شما ببینید تقریبا ما قدرت اسلحه‌مونو، قدرت تفنگمونو تقریبا از 2 برابر بیشتره دیگه. ببینید تقریبا 2 برابر و نیم کردیم، خیلی بالا بردیمش. یعنی شما با این اسلحه الان میتونید راحت برید رده‌های بالاتر هم دمیج بدید و خیلی به کارتون میاد. ببینید معمولی رده 7 هم من اینجا دارم. ببینید 4761 دمیج بالاییه واسه تفنگ. شما میتونید اینا رو هم با ماهی تعمیر بکنید روزانه تفنگتون و خیلی دمیج بالایی میده. ببینید خود تفنگتون وقتی روش بزنید کنارش میزنه که 50% دمیج بیشتر به بندیت ها یعنی چی؟ یعنی راهزنا. به راهزنا 50% دمیج بیشتر میده هفتی را. ولی رایفل رو ببینید الان، رایفل مثلا موندراگون اینجا زده 50% دمیج به انیمالز، یعنی به حیوونا دمیج بیشتری میده. پس دیگه واسه زدن دشمنای معمولی انسان من از این تفنگ استفاده نمی کنم، مگر اینکه بذارمش جفتشو بذارم تو دستم. وقتی که میخوام
سرعتش رو کم کنم، یه تیر با این بزنم که سرعتش کمتر بشه، بقیه تیرها رو با این بزنم و بکشمش. پس این حواستون رو جمع کنید، هر تفنگی اومده برای دشمنای خاص خودش طراحی شده. الان در حال حاضر من زیاد راضی نیستم از این قضیه، از این مسئله‌ای که به وجود اومده، ولی خب باید بتونیم پیش بریم با اون آپدیتی که دادن. ببینید الان نیزه رو نگاه کنید، نیزه رو من میذارم الان. نیزه دمیج نیزه‌تون 40% additional damage to animals، یعنی به حیوانات 40% دمیج بیشتر میده دیگه. به اون صورت به درد کشتن راهزنا نمیخوره مثل قبل، بیشتر برای حیوانات میتونه کمک بکنه. یا مثلا به جای این نایف‌ها، چاقوهایی که توی بازی گذاشته به درد دمیج دادن به بندیتا میخوره، برعکس دقیقا این 40% برای راهزنا استفاده میشه. یه مسئله که از شاتگان بازی خیلی ضعیف کردن، شاتگان بازی خیلی ضعیف شده. اگر شاتگان استفاده میکردید قبلا، الان میتونید حس کنید تغییراتشو، خیلی ضعیف شده. تیر کمون هم که درست دمیجش بالاتر رفته، ولی خود راهزنا رو قوی کردن، یه مقدار کار سخت‌تر شد کار کردن با تیر کمون. پس شما با این ارتقایی که بهتون گفتم خیلی بهتر میتونید با ریولوراتون کار کنید، با تفنگ‌های هفت‌تیراتون کار کنید و رایفل‌های مقدار ضعیف‌تر شدن. پس اینم در نظر داشته باشید که اینجا براتون میزنه. اگر خواستید چیزی رو تغییر بدید، اینجا تغییراتش اعمال میشه، میتونید ببینید که چه تغییر. خب دوستان، بریم ابیلیتی کرافتسمن 3 ببینیم اینجا چه اسکیلایی برامون داره. این یه مقدار سلیقه‌ایه، بسته به سلیقه شما داره که به چه شکلی میخواید بازی بکنید و کدوم ابیلیتی رو انتخاب میکنید. چیزی نیست که من بهتون دیکته بکنم یا بگم حتما اینو انتخاب بکنید بهتره یا نه. فقط در کل یه توضیح اجمالی میدم که متوجه بشید کدوم میتونه براتون بهتر بشه. ببینید لاین وسط رو من اینجا انتخاب کردم. چرا؟ برای اینکه خب میخوام ماکسیموم چستایی که توی بیسم دارم بیشتر باشه و میخوام سریعتر ساخته بشه. چیزایی که گذاشتم توی بیس بسیار ساخته بشه، لباس و تفنگام، و میخوام خیلی مهمه برام که دوام لباسم بالا بره. حالا شما براتون مهمه که لولتون پایینه، 35، میخواید متریال بیشتری لوت بکنید و بسازید، لاین بالا رو میتونید انتخاب بکنید. تفنگاتون هم بیشتر میشه دوامش، میتونید لاین بالا رو انتخاب کنید. من اینجا لاین وسط رو انتخاب کردم. توی لول بعدیش دوباره لاین بالا رو انتخاب کردم، چون 2 تا پرمننت داشتم، نمیخواستم ابیلیتیاشو از دست بدم. یعنی به اصطلاح اگه مجبور میشدم ریست کنم پایینی انتخاب کنم، کم می آوردم واسه جلوتر توی لاینم، همین همون بالایی انتخاب کردم. شما اگر لولتون 50 میتونید، پیشنهاد من اینه که خب زین به کارتون میاد، بالایی حتما اینو انتخاب بکنید. اینجا اگر مدول دارید برای میزای کارتون، این لاین رو تکمیل بکنید. اگر ندارید همین یه دونه رو انتخاب بکنید، از وسطی تکمیل بکنید. پیشنهاد من اینه. چرا لاین پایین رو نمیگم؟ برای اینکه لاین پایین اولین ابیلیتی که گذاشته واسه تعویض و به اصطلاح واسه جابجا کردن متریال توی سیلورتونه. یعنی شما مثلا 5 تا سنگ بدید رده 4، یه سنگ رده 5 بگیرید. از این کارا من اینو پیشنهاد نمیدم که بگیرید. اگر میخواید تعویض انجام بدید، خیلی این کار انجام میدید، لاین پایین رو میتونید تکمیل. مثلا ببینید دوام تیر کمان برای من زیاد مهم نیست، من لاین پایین رو نمیگیرم، پیشنهادم نمیدم. ترجیحاً 2 لاین بالا رو یکیش انتخاب بکنید به سلیقه خودتون و پیش برید. و میرسیم به اینجا. متریال های رده بالاتر رو مثلا 56 رو احتمال داره که به دست بیارید توی لوت کردن.
بیشتر اضافه تر به دست بیارید. مثلا درخت میزنید به جای اینکه 3 تا بهتون بده 4 تا میده، یا مثلا به جای اینکه 3 تا سنگ معدن بهتون بده 4 تا بهتون میده. یه همچین شرایطیه این ابیلیتی هایی که این بالا هست. اینا هم که زده کرافت، سیکرت آف کرافت، این به اصطلاح بیشتر براتون کرافت میکنه. مثلا شما زدید پلانک مثلا درست بشه، مثلا تخت چوب درست کنه، ممکنه یه دونه اضافه تر براتون درست کنه توی رده مثلا 4 و 5. توی هر رده هم هست. مثلا اینجا من 6 و 7 گرفتم، یعنی متریال های 6 و 7 که میخوام بگیرم یه دونه ممکنه اضافه تر برام کرافت بکنه. مثلا قطع سنگ زدم بسازه توی بیس، اینجا یه دونه اضافه تر بهم میده. خب پس متوجه شدید در کل زیاد چیز خاصی نداره. کیفا رو دیگه خیلی راحت میتونید بگیرید، اینجا خودش بهتون میده. بکپک ها رو تو هر رده‌ای که هستید کارو براتون ساده کرده و من پیشنهادی که دارم اینه که حتما این آیکون خیلی مهمه، اینو بگیرید حتما. ریسورس رو سریعتر براتون پیدا میکنه. توی نقشه مثلا دارید تبر میزنید سریعتر تبر میزنه، سریعتر کلنگ میزنه. ببین من اینو گرفتم، حتی اینجا هم که تکمیلش نکردم گرفتمش. سریعتر کلنگ میزنه، سریعتر تبر میزنه، متریال زودتر میتونید لوت بکنید، مثلا به اتحادتون کمک بکنید یا برای خودتون سریعتر لوت بزنید. این خیلی کمک میکنه. چیز دیگه هم که خیلی مهمه بگیرید حتما این هست اتومات اسپیده که اینو حتما بگیریدش. خیلی سریعتر توی مپ میدوه، میره دنبال متریال. اتوماتیک که میزنید 10% سریعتر میشه و ربطی هم به وی آی پی تون نداره. اگه وی آی پی داشته باشید 2 برابر میشه. اگر این گزینه رو بگیرید، اینو و اینم اینجا هست بگیرید، 20% و حتی 30% اگر لول 120 باشید 30% سریعتر میتونید متریال جمع بکنید، یعنی 30% سرعتتون میاد بالاتر. حالا اگه وی آی پی داشته باشید 200% میشه 230%، یعنی 30% سریعتر میشه. مثبت 100% میشه مثبت 130%. پس به کارتون میاد، حتما بگیریدش. خب اینم از این لاین. دیدید دیگه من چی انتخاب کردم. میتونید مثل من انتخاب بکنید اگر لولتون بالاه. لولتون هم پایینه ببینید کدوم به صرف است براتون. مثلا من اینجا متریال رده 2 و 3 اصلا نیاز ندارم که بخوام این لاینو برم، این لاین انتخاب کردم. شما ببینید مثلا اگه خیلی نیاز داشتید توی لول 35 سریعتر متریال بگیرید، شاید این به دردتون بخوره. اونم من مطمئن نیستم. من اگه خودم لول 2 و 3 باشم، رده 2 و 3 باشم، لول 35 اینو نمیگیرم این لاین. به شخصه همین شکلی که گرفتم میگیرم. خب اینم از این. بعدیش رنگلر تری مربوط به حیوانات میشه. اینم بهتون میگم چیکار بکنید. اینم یکم سلیقه‌ای میتونه باشه، بستگی داره شما میخواید چه فعالیتی بکنید. اگر میخواید غار ارواح برید، اگر میخواید تستای بیابانی برید، میتونید ابیلیتی هایی که اینجا بهتون میده، دوامی که به لباساتون میده، پروتکشنی که بهتون میده برای کاراکترتون، میتونید از این لاین استفاده بکنید به جای اینکه برید روحیتون رو بالا ببرید. اگر خیلی میخواید رکورد بزنید، غار ارواح برید، تست بیابانی برید، این لاین رو برید. ولی اگر هدفتون اینه که لولتون پایینه، به اصطلاح میخواید سریعتر ارتقا پیدا کنید، نمیخواید حیوونا بهتون حمله کنن، لاین بالا رو میتونید برید روحیه رو بگیرید و کارتون ساده تر میشه. راحت تر میتونید تو محیطا لوت بزنید، حیوونا بهتون حمله نمیکنن. ولی اگر لولتون بالا باشه، مثلا لول 120 به بالا باشید، من پیشنهاد خود من این لاینی هست که خودم چیدم، میتونید ببینید دیگه. این لاین رو من چیدم روی لول 120. ببینید لاینیه که من انتخاب کردم روی لول 120. خب حالا
چرا من اینو انتخاب کردم؟ برای اینکه میتونستم مثلا این لاین وسط رو برم تمساحو بگیرم. این بازم سلیقه‌ایه. من اینجا مثلا خیلی برام مهم بود که سرعت اسبم 10% بره بالاتر. مثلا اومدم این لاین گرفتم. شما بیایید دقت بکنید کدوم یک از این ابیلیتی های آخر، یعنی از این سه تا آخریشو بیشتر میپسندید. مثلا اینجا ببینید زده دمیج به روح‌ها 10% میره بالاتر به غیر از باس فایت های روح‌ها. خب من اینو میگیرم دیگه، چون میخوام غار ارواح برم، لولم بالا. خب اینو میگیرم دیگه، میخوام با شاتگان بزنم سریعتر بکشمشون دیگه، تیر کمتری بزنم سریعتر دمیجشون بدم، میخوام لولای بالاتر برم. خب این لاینو میگیرم. حالا یه نفر ممکنه بگه مثلا من لولم 70، میخوام تومه خرس داشته باشم. خب باید بیاد این لاینو بگیره دیگه، تومه خرس اینجا میگیره. یا میگه من لول 70م، میخوام تومه مثلا اوما داشته باشم یا گوری آلفا داشته باشم. خب وسطی رو میره دیگه، خیلی ساده میتونه انتخاب بکنه. یه نفر لولش مثلا 50، میگه من حیوونا نمیخوام اتکم بدم. خب بالاییه رو میگیره میره. پیشنهاد من واسه کسایی که لولشون بالاه این لاینیه که نشونتون دادم، کسایی که لول 120 دارن. ببینید مثلا protection against spirit by 10%، مثلا 10% در برابر ارواح مثلا قوی تر میشه. خب منی که در آزمون یا غار ارواح زیاد میرم، این لاین به دردم میخوره. به همین سادگی. یه توضیحات اضافه بهتون ندم. بقیه‌اش هم میتونید خودتون بخونید دیگه، ساده براتون نوشته، قشنگ میتونید روش بزنید بخونید. فقط دقت بکنید که اینایی که پرمننته دیگه بهتون بر نمیگردونه که بخواید ریست بکنید. مثلا من این لاینو که رفتم الان بخوام ریست بکنم برگردم دوباره بگیرم، دیگه این 6 سلی ها دیگه میمونه و دیگه نمیتونم تا اینجا بیام. مثلا بخوام لاین پایینو برم دیگه تا اینجا نمیتونم بیام، مگر اینکه برم ماموریتاشو انجام بدم. و ببینید ماموریتاش هم که میخواین انجام بدید اینجا میزنم ترک میکنم. ببینید اینجا ماموریتاش هم که اینجا براتون میزنه مجزاه، میتونید روزانه برید و توی 14 روز هم یه بلند مدت گذاشته. خب اینا رو میرید کتابچه ها رو میگیرید، میتونید ابیلیتی های جدید باز بکنید. به همین سادگی. اگه پول زیاد هم دارید میتونید برید الیت بخرید یا پرمیوم بخرید که کتابچه بیشتری بهتون میده، آیتم های بیشتری بهتون میده که سریعتر ارتقا پیدا کنید. اینا رو هی پر میکنید، اینا فعال میشه. ببینید اینجا زده یه عکسی کشیده اینجا، مثلا 100 تاش بیاد اینجا، ما 75 تاشو میخوایم که لول اپ کنیم. اینو که بگیرید لول اپ میکنه. حالا یه راه دیگه هم براتون گذاشته. قبلا شما میرفتید طبیعتگراها، حیوانایی که جفت زده بودید دیگه باروری نداشتن و میدادید بهشون، بهتون تومه‌های جدید براتون باز میکرد، تومه جدید بهتون ارتقا میداد. حالا چیکار کرده؟ اونا رو که میدید از این امتیازا بهتون میده، این امتیازی که اینجا بهتون میده در واقع به این اضافه میشه و بهتون کمک میکنه. اسبم همینطوره، اسبم که جفت بزنید این میتونید از این امتیازا بگیرید وقتی بهش به استبل دار میدید توی سیلورتون و این براتون پر میشه و ارتقا پیدا میکنه. یعنی این تغییراتیه که توی بازی ایجاد شد. خب بچه‌ها ببینید من تا اینجا براتون توضیح دادم که چه اتفاقی میفته توی این اسکیلاتون. قسمت‌های بعدی الان پارت 1 ویدیو این بود، تا اینجا بود که براتون توضیح دادم. پارت 2 ویدیو ماهیگیری رو براتون توضیح میدم که ماهیگیری به بازی اضافه شده، سیستم ماهی‌ها چه جوری شده، چه تغییری کرده و سیستم مأموریت انجام دادن رو تو پارت 2 براتون توضیح میدم که به چه صورته. یه سری تغییرات توی مأموریت‌ها به وجود اومده. مثلا شما یه مأموریت رو بخواید برید باید حداقل مثلا یه حیوان خونگی رده بالا داشته باشید یا یه اسب باری داشته باشید. از این داستانا داره. اینا رو توی ویدیوی دوم براتون توضیح میدم. توی ویدیو اول این توضیحات رو دادم، پس حتما ببینید، کامل ببینید، لایک و کامنت هم بذارید. اگر چیزی جا انداختم بهم بگید که توی ویدیوی دوم بذارم حتما. و
شیر بکنید که کسایی که تازه آپدیت کردن بازیو سردرگم بتونن کمک بگیرن از این ویدیو و بتونن استفاده بکنن از این شاخه های ابیلیتی و دمیجشون رو بالا ببرن، بتونن سریعتر لوت بکنن و بدونن که چه استاتی رو میخوان انتخاب بکنن واسه حیوانات خونگیشون، چه طعمه‌ای رو میخوان بگیرن. الان توی این قسمت شما دقت بکنید دیگه طعمه ها رو نیاز نیست شما برید اونجا توی طبیعت گرا بگیریدش دیگه، فقط لول اپ که بکنید اینجا بهتون میده. ارتقا که بدید طعمه ها خیلی راحت در دسترسه. خب یه مشکلی که داره اینه که طعمه ها رو خیلی‌ها گرفتن و میگن ما طعمه ها رو گرفته بودیم از قبل. خب اگه از قبل گرفته باشید اینجا براتون فعال هست دیگه، نیازی نیست کتاب براش بگیرید و فعالش بکنید و قشنگ بیان بررسی بکنن دوستان، ببینن چه کاری بکنن به نفعشونه. امیدوارم خوشتون اومده باشه از ویدیو. یه مقدار متفاوت بود این ویدیو، یه مقدار توضیحاتش بیشتر بود. نظرتون رو بگید، اگر دوست دارید توضیحات کمتری بدم توضیحات کمتر کنم، حجم ویدیو اینا رو نظراتتون حتما بگید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. تا پارت 2 میبینمتون. بدرود.